بچه توی بغلم بود که سیاه شد. سیاه. لبای سرخش کبود شدن. نفسش قطع شد و من از ته دل جیغ وحشتناکی کشیدم و گفتم بچه‌م. پرستاری که بالای سرم بود سری از توی آغوشم گرفتش و بردش. مادرم توی اتاق اومد. با وجود درد وحشتناکی که توی سر و شکمم داشتم از تخت پایین اومدم. احساس دفع خون شدیدی کردم، اما اینا برام مهم نبود. من پسرم رو میخواستم. باید میدیدم چی به سرش اومده. مادرم 2 دستمو گرفته بود و به زور بغلم کرده بود و میخواست منو به تخت برگردونه. فریاد میکشیدم و میگفتم ولم کن مامان، بچم چی شد؟ تو رو خدا بذار برم، من بچه‌مو میخوام. چند تا پرستار اومدن و به من دارو زدن و توی تخت بردنم. بیحال روی تخت دراز کشیده بودم و حقیق میکردم. مادرم گفت اهورا این کارو با تو کرد. آره، به خدا پوست از سرش میکنم، به خدا به خاک سیاه میشونمش. چشمم روی هم افتادن. صدای گریه های مادرم رو میشنیدم. حتی شنیدم داریوش به مادرم گفت که اهورا اومده. اما چشمام روی هم افتادن و خواب تلخ و سنگینی منو در بر گرفت. دوستای عزیز و مهربونم، از اینکه تا اینجای داستان رو همراهمون بودین خیلی خوشحالم. ممنون میشم اگر با لایک و سابسکرایب کردن و زدن زنگوله کنار اون ما رو حمایت کنین. و حالا ادامه داستان. وقتی بیدار شدم صبح بود. مادرم با صورتی زرد و چشمای گود افتاده بالای سرم نشسته بود. با باز کردن چشمم خدا رو شکری گفت و دکتر رو صدا زد. بعدم اومد بالای سرم و گفت که دکتر با پرستارا دعوا کرده که به من داروی خواب دادن چون سرم ضربه خورده بود و نباید این کارو میکردن. دکتر بالای سرم اومد و گفت حالتون چطوره؟ گفتم آقای دکتر، فقط بچه‌مو بیارید. تو رو به هر کسی میپرستید، بچه منو بیارید ببینم. دکتر که مرد جا افتاده ای بود گفت دخترم، شما زایمان زودرس داشتی، شرایط بدی هم داشتی. وقتی آوردنت رحمت هم دچار آسیب بدی شده بود. شرایط خوبی نبود. اما تو خیلی جوانی دخترم، هنوز سنی نداری. اشک چشمم روون شد. با حیرت و بغض وسط حرفش پریدم و گفتم بچه‌م مرده. آره؟ سر تکون داد و گفت متاسفانه. انگاری دنیا رو بلند کردن و کوبیدن توی سرم. همراه با گریه و شیونم مادرم هم گریه می کرد. پدرم اومد داخل اتاق و بغلم کرد. اونقدر گریه کردم که جونی توی تنم نمونده بود. پشت هم می گفتم بابا، به اهورا خبر دادی؟ تو رو جان مامان بگو اهورا بیاد ببینه پسرش مرده، زنش داغون شده. بابا برو به اهورا خبر بده، اگه تا حالا دق نکرده باشه خوبه. پدرم متعجب توی صورتم خیره شد و گفت بابا جانم، مگه این مردک این کارا رو با تو نکرده؟ با حیرت گفتم بابا، اهورا از گل نازکتر به من نمیگه. پدرم نگاه متعجبی به مادرم انداخت. مادرم گفت این داره دروغ میگه آقا. اینقدر احمقه که حتی توی این شرایط از این پسره دفاع میکنه. گفتم نه مامان، به خدا کار اهورا نبوده. و هر چیزی که اتفاق افتاده بود رو براشون تعریف کردم. پدرم رفت و طرفای اسب برگشت. اونقدر بیقرار بودم که بازم منو با دارو خوابونده بودن و تازه چشمم رو باز کرده بودم. مادرم بعد از حرف زدن با پدرم با صورتی سرخ جلو اومد و شروع کرد مغز منو پر کردن. چیزایی تعریف میکرد که توی حقیقت و دروغشون مونده بودم. غم پسرم کم بود، غم حرفای مادرم هم اضافه شده بود. دیگه کارم از گریه آروم گذشته بود. شیون میکردم. دلم میخواست بمیرم. از وقتی که مادرم گفته بود اهورا مادرش رو افسانه رو فراری داده، یه لحظه آروم و قرار نداشتم. چطور تونسته بود قاتلای پسرش رو فراری بده؟ حس عشق و نفرت توی قلبم با هم در جنگ بودن. گاهی عشق برنده میشد، اما بلافاصله تصویر طفل معصومم که توی آغوشم جون داده بود پیش روم زنده میشد و دلم میخواست ریشه و تار و پود اهورا و خاندانش رو نابود کنم. از همه متنفر بودم،
از مادرم، از داریوش، حتی از پدرم. دلم نمیخواست چشممو باز کنم. چند روزی که توی بیمارستان بستری بودم، وقتی ساعت نهار در اتاق باز و بسته میشد، میدیدم اهورا روبروم ایستاده و خیره و عمیق به هم نگاه میکنه. به هم ریخته و پریشون بود. چقدر شکسته شده بود. جرأت وارد شدن به اتاق نداشت، چون من اجازه نمیدادم. فقط دوست داشتم بخوابم. دنیای کابوس‌های توی خواب رو به واقعیت زشت بیداری ترجیح میدادم. بعد از حدود 1 هفته مرخصم کردن. برگشتم به خونه پدریم. دم در خونه دیدمش. جلو اومد و گفت: ثریا جان، بیا بریم خونه. خواهش میکنم. خودم همه جوره مراقبت هستم عزیزم. پوزخند تلخی زدم و گفتم: خونه یا قتلگاه؟ اگه بابام نرسیده بود الان بالای سر قبرم ایستاده بودی. حالا هم فکر کن من مردم. مادرم شروع کرد جیغ و داد کردن و پدرم هم منو توی اتاق برد. دوباره به این اتاق برگشته بودم. قرصایی رو که دکتر داده بود پشت هم مصرف میکردم که فقط خوابم ببره. دلم میخواست فقط بخوابم. بعد از چند روز که توی خونه بودم هنوزم گیج قرصا و داروها بودم. تمام اون روزا رو خواب بودم. وقتی هم بیدار میشدم مادرم از مقصر بودن اهورا توی این ماجرا میگفت و اصرار داشت همه چیز تقصیر اونه. سر منو پر از نفرت میکرد. میگفت چجوری میخوای توی صورت مردی که مادرش قاتل بچت بوده و شاید قاتل خودت هم میشد نگاه کنی؟ چجوری میخوای به خونه‌ای که توی حیاتش چنین بلایی سرت آوردن برگردی؟ به هم میگفت باید طلاق بگیرم. میگفت میفرستمت پیش اختر و ادامه تحصیل بده و داغ موفقیت تو به چشم تک تک حسودات بذار. دیگه خسته شده بودم. بریده بودم. جای کبودی‌های لعنتی شکمم هم از بین نمیرفت. بخیه‌های شکمم هنوز درد میکردن. از سینه‌هام شیر کمجونی میومد. چطور با این همه عذاب خوش نشده بود نمیدونم. اون روز وکیل خانوادگیمون و مادرم رفتم پیش اهورا تا بهش بگن که میخوام طلاق بگیرم ازش. بالاخره بعد از 1-2 ساعت مادرم و وکیل خانوادگیمون اومدن. پرسیدم چی شد؟ قبول کرد طلاقم بده؟ امیدوار بودم مادرم بگه نه، بگه بیرونم کرد یا بگه دیوونه شد. امیدوار بودم تصمیمم برای طلاق قطعی بود، اما دلم میخواست اهورا مقاومت کنه، بگه طلاقم نمیده. بنا به شرایط باید از هم جدا میشدیم، اما هنوزم با اومدن اسمش تنم داغ میشد و دلتنگی تلخی منو در آغوش میگرفت. مادرم با پوزخند گفت: از خداشم بود والا. گفت باشه، اگه خودش گفته میام و طلاقش میدم. بی صدا توی اتاقم رفتم. اشکام همینجوری پایین می اومدن. چقدر اهورا عوض شده بود. بدجنس شده بود. اون از فراری دادن مادرش و افسانه، اینم از این جواب دادنش. بعد از اون روز هم که دم در دیدمش دیگه سراغی از من نگرفته بود. حتما مادرم راست میگه. اصلا مشخص بود با اومدن افسانه دوباره دلش لرزیده. خودم رو توی آینه اتاق دیدم. زنی تنها، زنی افسرده، با زخمای عمیقی که توی جسم و روحش رسوخ کرده بود. حتی الهامم به هم سری نزده بود. حتما اهورا هم که اومده و دیده بود خون من کف حیاط ریخته مادرش رو فراری داده بود. به قول مادرم هم دست همن. کدوم پسری زیر مهر مادری میزنه و به زنش میچسبه که اهورا دومیش باشه. افسانه موفق شد. آره، من باختم. لیوان روی زمین رو برداشتم و توی آینه کوبیدم و جیغ زدم و بلند بلند گفتم: خدا لعنتت کنه افسانه، زندگی منو نابود کردی. اما حتی حقیقهای از ته دلم هم آرومم نمی کردن. بالاخره روزی که باید برای طلاق به محضر می رفتیم فرا رسید. توی ماشین با پدرم منتظر بودیم. پدرم اخم غلیظی کرده بود. از توی چشماش می خوندم که به این طلاق راضی نیست. خودم هم نبودم. حال دلم خیلی بد بود. اما به انتقام پسر مرده و غرور خورد شده و زندگی از دست رفتم باید طلاق می گرفتم. انگاری اهورا واقعا کسی نبود که من فکر می کردم. وکیل اومد و صدام کرد و گفت: ثریا خانوم،
بیایید بریم داخل. این پسره میگه تا شما نیایید امضا نمیکنه. با پاهای لرزون چند تا پله ورودی رو بالا رفتم. اهورا پشت به همه دم پنجره‌ای که به خیابون پشتی میخورد ایستاده بود. با شنیدن صدای پاهای من برگشت. از دیدنش جا خوردم. موهای کنار شقیقه هاش کاملا محسوس به سفیدی میزد. زیر چشماش سیاه شده بود و رنگش بدجور پریده بود. با دیدن من گفت: ثریا، بیا با هم حرف بزنیم جانم. نگاهم را ازش گرفتم و گفتم: من با کسی که قاتل پسرم را فراری داده حرفی ندارم. وکیلمون گوشزد کرد که با اهورا هم کلام نشم. مستقیم به سمت میز رفتم و با دستای لرزون خودکار رو توی دستم گرفتم و گفتم: کجا رو باید امضا کنم؟ اهورا به نفس افتاده بود. جلو اومد و دست منو گرفت و گفت: نکن خانومم، نکن ثریا جانم. منو ببین، منم اهورا. این کارا رو نکن. زندگیمونو از هم نپاش ثریا. توی صورت اهورا افسانه و شباهت عجیبشون به هم را می دیدم. مادر شوهر نفرت انگیزم رو می دیدم و حرص و کینه‌ای که درونم بود می جوشید و بالا می اومد. گفتم: زندگی من از هم پاشیده شده. تمام شده رفته. پسرم مرده. میفهمی؟ پسرم مرده. تو چشمای اهورا پر از اشک بود. لباش می لرزیدن و بغض کرده بود و گفت: ثریا جانم، اجازه بده با هم حرف بزنیم. جاهایی که وکیل با دست نشون داده بود رو امضا زدم. اهورا مثل کسی که دنیا روی سرش خراب شده باشه انگاری توان زانوهاش رو از دست داده بود. خودش رو روی صندلی انداخت. پیشونیش رو با یه دست گرفت و تا من امضا می زدم سکوت کرده بود و فقط صدای نفسای پر از التهابش سکوت اتاق رو میشکست. وکیل گفت: جناب، شما هم تشریف بیارید. اهورا چشمای سرخش رو روی من دوخت و گفت: تا با همسرم خصوصی حرف نزدم هیچ جا رو امضا نمی کنم. با غیظ گفتم: نکن، به درک. و دوتا یکی پله ها رو پایین اومدم و توی ماشین به گریه افتادم. مادرم و وکیل توی ماشین نشستن و اهورا دم در اومد و به من خیره شد. از ماشین پیاده شدم و گفتم: برو اون دوتا قاتل و بیار و تحویل بده. کجا قایمشون کردی؟ خجالت نمیکشی؟ اهورا محزون و آروم گفت: ثریا جانم، عزیز دلم، به جان خودت، به جان مستانه قسم، روح من از این اتفاقاتی که افتاده خبر نداشته. به خدا من در به در توی خیابونا دنبال تو میگشتم. گفتم: دروغ میگی؟ اصلا از کجا میدونستی من توی کدوم بیمارستانم؟ گفت: من هر جایی به ذهنم رسید سر زدم. آخر سر اونجا پیدات کردم. ثریا، به خدا من شرمنده تو هم. فکر میکنی من آرومم؟ مگه اون بچه پسر من نبود؟ تو که میدونستی چقدر منتظرش بودم. با بغض جیغ زدم و گفتم: نبودی. از اولم گفتی بندازمش. بچه‌مو نمیخواستی. وسط حرفام مادرم اومد و منو به زور توی ماشین کشید. از پدرم خواهش کردم حرکت کنه. وقتی به در خونه رسیدیم الهامو دیدم که داره زنگ میزنه. حتی از دست الهامم دلخور بودم. چند روزی رو توی بیمارستان بودم. چند روزی رو هم توی خونه بودم. اما حتی سری به من نزده بود. بی توجه به الهام خواستم توی خونه برم که الهام دستمو کشید. گفتم: ولم کن. حالا یاد من افتادی؟ مادرم شروع کرد الهامو تهدید کردن که از جلوی خونه ما بره. ناراحت شدم و گفتم: مامان، چی کارش داری؟ چرا تهدیدش میکنی؟ که الهام گفت: ثریا، اینا نمیذاشتن من ببینمت. هر بار اومدم گفتن تو خوابی. یه جوری منو از سر خودشون باز کردن. اهورا هم. مادرم غرید و نذاش حرفش رو بزنه و گفت: دختر، برو دیگه. تو چقدر پررو و بی‌حیایی. خجالت بکش. گفتم: اهورا چی الهام؟ گفت: هر بار اهورا اومد با تهدید و دروغ ردش کرده بودم بره. به مادرم گفتم: آره مامان. گفت: این دختره دروغ میگه. این اصلا به زندگی تو حسادت میکرد از اولشم. برا همین دو دستی تو رو توی دامن این مردک گداگشنه انداخت.
خونم به جوش اومد. گفتم یعنی چی گدا گشنه؟ درست صحبت کنید. پدرم دست مادرم رو کشید و داخل خونه رفتن. صدای جیغ و داد مادرم که بابا جان رو تهدید میکرد میومد. گفتم الهام، تو رو جان هر کسی دوست داری راستشو بگو. گفت بیا یه جا بشینیم حرف بزنیم ثریا. مادرم تو ماشینه. میخوای بریم اونجا؟ سوار ماشین مادر الهام شدیم. الهام همه چیزو برام تعریف کرد و گفت که اهورا با حال خراب حتی دم در خونه اونا هم رفته بوده. گریه میکردم. باورم نمیشد و گفتم پس چطوری خون منو کف حیاط ندیده بود؟ حیاط پر از خون شده بود. الهام گفت اهورا به ما گفت وقتی رفته دیده کف حیاط شسته شده بوده. منم که پیش مستانه رفتم خونی توی حیاط نبود ثریا. اصلا بیا بریم از مستانه بپرسیم که وقتی اومد خونه حیاط خونی بود یا نه. ثریا، شاید اون دوتا از ترس برگشتن و وقتی دیدن تو نیستی حیاطو شستن که به خیال خامشون کسی بویی نبره. شاید فکر کردن تو مردی. بیا با هم بریم در خونتون. با هم به در خونمون رفتیم. مستانه در رو باز کرد. من پیاده نشدم. الهام پرسید بابا خونه است مستانه جون؟ مستانه با بغض گفت نه، حال مامان ثریام چطوره؟ پس کی برمیگرده خاله الهام؟ صداشو از توی ماشین میشنیدم. دلم به درد اومد. زیر لب گفتم الهی بمیرم. الهام به ماشین اشاره کرد. حال مستانه تا چشمش من افتاد دیدنی شده بود. ناباورانه به هم خیره شد و بعد دوید و در ماشین رو باز کرد. خودشو توی بغلم انداخت. فشردمش و بوسیدمش. خدایا من چطور از این بچه بگذرم؟ چشمم به در باز حیاط خونه افتاد. بدترین و بهترین اتفاقات زندگی من توی این خونه رقم خورده بود. آرامش محضم، عشقم، باردار شدنم، حتی اون اتفاق تلخی که برای خودم و پسرم افتاد. چشم مستانه به شکمم افتاد که حالا خالی شده بود. بچه حقیق میکرد. دستشو روی شکمم گذاشته بود و خیره نگاش میکرد و گفت مامان ثریا، نینی واقعا مرده؟ یعنی واقعا دیگه نمیاد؟ نمیدونستم چه جوابی بدم. پشت هم تکرار میکرد تو رو به خدا نرو، بیا بریم خونه. حال بابام خیلی بده. به خدا تو که بیای خوب میشه. این همه دوستش داشتی، چرا نمیای داخل مامان؟ گفتم گوش بده مستانه جان، یه سوال میپرسم، دقیق جواب بده. تو دختر باهوشی هستی. اون روزی که بابا اومدی خونه چی دیدی؟ قشنگ تعریف کن. مستانه گفت وقتی رسیدیم کف حیاط خیس بود. تو خونه نبودی. لباساتم سر جاشون بودن. بابا دنبالت میگشت. غروب یه سر اومد خونه و دیگه نیومد. تا خاله الهام اومد پیشم و گفت امشب نمیاد. اونقدر مستانه رو سوال پیش کردم که مطمئن شدم راست میگه. گفتم مستانه جان برو توی خونه، در رو ببند، به روی هیچ کسم باز نکنی یا. بچه با گریه از من جدا شد. خودمم اونقدر گریه کرده بودم که صدام گرفته بود. خدایا چه بلایی سر زندگی من اومده بود. از الهام و مادرش تشکر کردم و به خونه برگشتم. مادرم سوال پیچم میکرد. داد زدم و گفتم ولم کن مامان، به من دروغ گفتی. از اولم چشم دیدار اهورا رو نداشتی. چرا با زندگی من بازی کردی؟ به من دروغ گفتی. مادرم متعجب نگاهم کرد و گفت چی شد؟ باز الهام عوضی سر تو پر کرد؟ به پدرم التماس کردم منو به پاسگاه ببره. آخه روزای قبل پدرم و برادرم از اهورا شکایت کرده بودن. اونم برای یه شبانه روز به پاسگاه رفته بود. میخواستم برم و اظهارنامه اونجا رو بخونم. ببینم حرفای مادرم درسته یا حرفای الهام و مستانه. برگه اظهارات اهورا رو با بدبختی و واسطه‌گری گرفتیم. 100 بار خوندمش. غروب شده بود که از پاسگاه بیرون اومدیم. سرمو به شیشه ماشین تکیه دادم و زار زدم. پدرم ساکت نگام میکرد. گفتم بابا چرا من این کارا رو با شوهرم کردم؟
من که آخه بدون اهورا نمیتونم زندگی کنم. حالا دیگه رو ندارم به خونه برگردم بابا. چرا مامان با من اینجوری کرد؟ آخه مگه درد بچم کم بود؟ چرا منو بیشتر سوزوندید؟ حالا من چیکار کنم؟ پدرم ازم خواهش کرد به خونه برگردیم و حداقل وسایلمو جمع کنم، چون من با یه لباس تو خونه ای رفته بودم بیمارستان. بعد از اون پدر و مادرم برام چند دست لباس و وسایل خریده بودن. رفتیم خونه. وقتی به مادرم گفتم قصد دارم به خونه خودم برگردم، دیوونه شده بود و گفت کم مونده بود بمیری. پسرتو کشتن. شکمت بخیه خورده. اصلا مشخص نیست بتونی بچه دار بشی یا نه. پسر اون دوتا کثافتو فراری داده. تو چت شده ثریا؟ گفتم مامان، اهورا فراری نداده. خودشم از مادرش و افسانه شکایت کرده. خودم برگه ها رو دیدم. مأمور کشی گفت وقتی خبر رو به اهورا دادن حالش به هم خورده بوده و تا خود صبح به در و دیوار سلول میکوبیده. اما مادرم اصلا گوشش بدهکار نبود و گفت دختره احمق ساده، اینا همش نمایشه، فریبه. تو چرا گول میخوری؟ چند بار گول میخوری آخه؟ گفتم مامان، من دوست ندارم با شما بحث کنم، اما اینو بدونید من نمیتونم بدون اهورا زندگی کنم. زندگی من، خونه من اینجا نیست. یه بار جلوی منو گرفتید، منو تنها گذاشتید، خوردم کردید، شد این. تو رو به خدا با من لج نکنین. اینجا بمونم و کنج اتاق از غصه و دلتنگی دیوونه بشم راضی میشید؟ مادرم گفت میفرستمت پیش اختر، آرزوی هر دختریه. گفتم آرزوی من نیست. پدرم پادرمیونی کرد و اومد وسط و گفت خانم ولش کن، بذار هر کاری که خودش دوست داره انجام بده. مادرم با حالت قهر از من و بابا جانم از اتاق رفت و در رو کوبید. بازم منو تنها گذاشت. شب بود. آروم در خونه رو کوبیدم. دل توی دلم نبود. نمیدونستم وقتی اهورا رو ببینم باید چه واکنشی داشته باشم. از پدرم هم خواهش کردم منو تنها بذاره. پیشونیمو بوسید و رفت. مستانه در رو باز کرد. با دو چشمی که پر از اشک بود. با دیدن من توی آغوشم پرید. نگران پرسیدم چی شده مستانه جان؟ گفت برگشتی؟ دیگه جایی نمیری؟ پیشمون میمونی؟ سرش رو بوسیدم و گفتم دیگه هیچ وقت نمیرم. قول میدم عزیزم. بگو چرا گریه کردی؟ بابا کجاست؟ گریه کرد و گفت بابا مریضه. بدو داخل خونه رفتم. موقع رد شدن از حیاط چشمامو بستم. طاقت دیدن نداشتم. صدای ناله اهورا از توی اتاق می اومد. در رو باز کردم. وسط اتاق افتاده بود و با صورت سرخ بیقرار ناله می کرد. چشماش بسته بود. توی تب دست و پا می زد. تنش کوره آتیش بود. دهنش بوی تند الکل می داد. هزیون می گفت. گفتم اهورا جان چی شده عزیزم؟ چرا اینجوری شدی؟ ناله می کرد و می گفت آخ ثریا کجایی؟ بیا، در خونه باز مونده. بیا دیگه. ببخشید عزیزم، اینجا هستم. غلط کردم. برگشتم دیگه. عزیزم چشماتو باز کن. چرا مشروب خوردی؟ تو که هیچ وقت مشروب نمیخوردی. اما صدای منو نمیشنید. فقط هزیون میگفت. با خودم گفتم عجب غلطی کردم. گفتم بابا جان بره. حالا با این وضع اهورا چه کار باید کنم؟ میترسیدم تشنج کنه. پشت سر هم حرفای بی سر و ته میگفت. با کمک مستانه کشون بردیمش توی حیاط. به سختی از پله ها ردش کردیم. جای بخیه های روی شکمم و بخیه های زایمانم درد میکرد. تموم بدنش خیس عرق بود. نفسهای تند و عمیق میکشید، مثل آدمی که راه دوری رو دویده باشه. حوض کوچیک وسط حیاط آب خیلی خنکی داشت. به حوض تکیه دادمش. مستانه کاسه آورد. آب سرد رو آروم آروم روی پاهاش و بعدم روی گردن و تموم سر و بدنش ریختم. کمی از گر گرفتگی صورتش که کم شد لرزش گرفت. پتو روش انداختم و باز به بدبختی خودم و مستانه از پله ها بالا آوردیمش. به گریه افتاده بودم. هزیونایی که میگفت همه خطاب به من بود. من باعث شده بودم به این حال بیفته.
من باعث شدم مشروب بخوره. اهورا هیچ وقت توی زندگیش به گفته خودش لب به الکل نزده بود. لباسای خیسشو در آوردم و پتوی نازکی دور تنش انداختم. تبش پایین‌تر اومده بود، اما هنوزم یکم داغی داشت. روی پیشونیش پارچه خیس گذاشتم. با دست پلکشو بالا دادم. مردمک چشمش گیج میزد. به حقیق افتادم و گفتم اهورا جان، طورید نشه ها. اگه بلایی سرت بیاد من خودمو میکشم. مستانه ترسیده بود و خودشو به من فشار میداد. بغلش کردم. ساعتی گذشت و توی آغوشم خوابش برد. انگاری توی این 3 هفته قد کشیده بود. اهورا هم نفس نفس میزد و کماکان هزیون میگفت. سرمو به پشتی تکیه دادم و گفتم خدایا، داری منو تنبیه میکنی؟ غلط کردم، ببخشید. کم کم آفتاب داشت بالا می اومد که اهورا کمی آروم گرفت و چشمای منم گرم شد. ساعتی بعد حس کردم تکونی خورد. سری نشستم. چشمش رو باز کرد و با دیدن من ناباورانه به هم خیره شد. گفتم چه عجب آقا، تو که ما رو کشتی. سر جاش نشست و گفت تو منو کشتی. با اخم گفتم چرا مشروب خوردی هان؟ با گریه گفت داشتم دیوونه می شدم. چه کار می کردم؟ منو توی آغوشش گرفت. اشکاش روی موهای سرم می ریخت. گفت چرا اومدی ثریا؟ مستانه خبرت کرد. آره، گفت بابام داره می میره، دل سوخت، بالای سرم اومدی. میشه دیگه هیچ جا نری؟ اصلا نمیذارم بری. در رو قفل میکنم، 3 تایی همینجا بمونیم. من که مردم هر جا خواستی برو. گفتم چی میگی عزیزم؟ آروم باش. کجا برم؟ من خودم اومدم. اینجا خونه منه. دیگه هیچ جا نمیرم. با حیرت نگام کرد و گفت اما امضا کردی. میخواستی از من طلاق بگیری. گفتم اشتباه کردم. به مستانه اشاره کرد از اتاق بیرون بره. منو تنگ به خودش فشار داد و سر و صورتم رو غرق در بوسه کرد. سرش رو توی گردنم فرو برده بود و بو میکشید. بوسه ای روی لبام نشوند و با چشمایی که هنوز آثار اشک داشتن خندید و گفت آخیش، حالا نفسم بالا اومد. همه چیز مثل اولش شده بود، جز شکمم که پاره بود و جای خالی بچه‌ای که فقط این شکم پاره و روح زخمی رو برام به جا گذاشته بود. اون روز بعد از خوردن نهار اهورا صدام زد و گفت برم پیشش. مستانه سرگرم بازی بود که اهورا منو برد داخل اتاق و شروع کرد به تعریف. ثریا جانم، اون روز سر ظهر بود که بعد از اون همه کاری که سرم ریخته بود خلاص شدم. خسته بودم، اما خستگی شیرین بود، چون برای تو و مستانه و اون عشق کوچیکمون زحمت میکشیدم. چون صبح حال ندار بودی گفتم زودتر بیام و سریعتر خودم رو به خونه برسونم. یکم زودتر از موعد همیشه مغازه رو بستم و رفتم دنبال مستانه. تا مستانه تعطیل بشه چشمم خورد به سیب سرخی که توی مغازه میوه فروشی بود. با خودم گفتم یکم بخرم، ثریا دوست داره. خریدم و ایستادم منتظر مستانه. مستانه با دیدنم سمتم دوید و گفت بابا زودتر بریم خونه که من دلم شور میزنه. رسیدیم. کلیدو توی در انداختم. کف حیاط حسابی شسته شده بود و خیس. صدا زدم خانومم، ما اومدیم. اما عجیب بود، تو همیشه به استقبالمون می اومدی، اما اون روز نبودی. همه جای خونه رو گشتم، صدا زدم، نبودی. دلشوره بدی به جونم افتاد. با خودم گفتم یعنی ثریا کجا رفته؟ هیچ وقت از این کارا نمی کرد، اونم زمانی که میدونست ما ممکنه برسیم خونه. با دلهره تا سر کوچه رفتم و به خونه برگشتم. اما با دیدن کفش و پالتوت قلبم از حرکت ایستاد. گفتم مگه میشه ثریا پا برهنه و بدون پالتو بیرون بره؟ حتما بلایی سرش اومده. کلافه و عصبی دور خودم میچرخیدم و صدات میزدم. چون 2 طرف خونمون باغه ترسیدم. گفتم نکنه رفتی آب پاشی کنی یا حیاطو بشوری، بعد که از خونه رفتی بیرون کسی بلایی سرت آورده، نکنه سگی چیزی بهت حمله کرده. دوون از خونه بیرون اومدم. در خونه باغا رو میزدم. ازشون اجازه میگرفتم و تو باغاشون رو میگشتم. حالت جنون بهم دست داده بود. بغض راه گلوم رو بسته بود و نفسم بالا نمی اومد.
ضربان قلبم طوری تند شده بود که صدای اونو با گوشای خودم میشنیدم. با خودم میگفتم نکنه اتفاقی افتاده که ثریا قهر کرده و رفته. به ذهنم رسید برم در خونه الهام. رفتم اونجا. الهام با دیدنم گفت چی شده، اما زبونم انگاری بند اومده بود. بهش گفتم ثریا اینجاست، اما اون با تعجب گفت نه. گفت 2 روزه که تو رو ندیده. وقت توضیح دادنم نداشتم. رفتم سمت خونه پدریت. انگاری اونا هم نبودن. هرچی در زدم خبری نبود. مثل دیوونه ها هر کسی رو میدیدم یه نشونی از تو بهشون میدادم و سراغ تو میگرفتم. توی مغزم 1000 تا فکر وحشتناک میومد و میرفت. رفتم سمت خونه مادرم. هرچی در رو کوبیدم باز نکرد. فقط از خدا میخواستم خودش بهم کمک کنه. کلیدو انداختم و رفتم داخل. مادرم روی دوشک خوابیده بود و سرش رو با روسری بسته بود. با دیدن من رنگش پرید. با صدای لرزون گفت که چی شده؟ گفتم ثریا اینجا نیومده، ازش خبری نداری؟ که باز با همون صدای لرزون گفت من از کجا بدونم و به من چه مربوطه؟ بعدم کلی حرف وارم کرد که مگه تو نگفتی دیگه سراغم نمیای؟ اومدی اینجا بچه‌ی داداشم رو بیرون کردی، برو فراموش کن یه مادری داری. بعدم به زور از خونه بیرونم کرد. آواره خیابونا بودم. به هر کوچه‌ای سر می‌زدم. به مریض خونه‌ای که همیشه می‌رفتیم سر زدم. به هر کسی التماس می‌کردم و نشونی از تو می‌خواستم. به یه مریض خونه دیگه سر زدم. بازم خبری ازت نبود. به پاسگاه سر زدم و خبر گم شدن تو دادم. هوا داشت تاریک می‌شد. از پاسگاه که بیرون اومدم به امید برگشتنت به خونه رفتم. مستانه با بیقراری دم در ایستاده بود. از صورتش فهمیدم که تو هنوز نیومدی. گفتم برو تو دخترم. چرا اینجا موندی؟ که گفت بابا نگران شدم اینجا ایستادم. این خانومی که سر کوچه میشینه داشت رد میشد، ازش سراغ گرفتم. گفت خبر نداره از کدوم خونه، اما امروز توی کوچه ما کمی سر و صدا بوده. گفتم باشه بابا جان، برو تو، خوب کردی بهم گفتی. مستانه داخل رفت و منم پشتم رو به دیوار تکیه دادم و رو زمین نشستم. سرمو بین دستام گرفته بودم و بلند بلند گریه میکردم. میگفتم نکنه افسانه بلایی سرت آورده باشه. اما نه. یادم میومد که فردا یه روزی که بیرونش کردم مادرم با قهر گفته بود به خاطر کار من اون از تهران رفته. همش از خدا میخواستم که فقط به فریادم برسه، که کجا دنبالت بگردم. دوباره رفتم در خونه پدرت. بازم نبودن. یادم افتاد یه مریض خونه مجهز بود که بهش سر نزده بودم. با عجله یه ماشین گرفتم و خودمو به اون مریض خونه رسوندم. خدا میکردم هر طور شده فقط تو رو پیدا کنم. میترسیدم به تاریکی و سکوت تهران بخورم. و اون وقت بود که قطعاً از نگرانی منو جنون میگرفت. نشونیات رو دادم و وقتی گفتن اینجا آوردنت نمیدونستم خوشحال باشم یا ناراحت. اجازه نمیدادم بیام ببینمت. اطلاعات درستی هم بهم نمیدادن. فقط گفتن اینجا اسم ثبت شده و نشونی شما درسته، اما اطلاعاتی به من نمیدادن. داشتم میمردم. فریاد میکشیدم و میگفتم من شوهرشم. بهم بگید چه بلایی سرش اومده؟ آخه چی شده؟ اصلا چجوری تا اینجا اومده؟ حالش چطوره؟ مگه شما انسان نیستید؟ زن و بچه من تو چه حالی هستن؟ حرف بزنید آخه. توی همین حال و همین صحبت ها بودم که از پشت سر کسی گفت خودشه، بهش دستبند بزنید. برگشتم و پشتم و نگاه کردم. پدر و مادر و برادرت بودن. تا خواستم حرفی بزنم داریوش منو به دیوار کوبید و مشتی تو صورتم زد. مادرت جیغ میکشید که چه بلایی سر بچه من آوردی نامرد؟ چه کارش کردی؟ ثریا، دنیا دور سرم میچرخید. فقط به این فکر میکردم که چه بلایی سر تو اومده. به زور خودمو از تو دستای داریوش رها کردم و فریاد زدم چی شده؟ ثریا چی شده؟ مادرت روی نیمکت نشسته بود و شروع به گریه کردن کرد و روی پای خودش میزد و میگفت چقدر گفتم این پسر آدم نیست، چقدر گفتم نکن ثریا، چقدر گفتم ولش کن، بیا، دیدی چه بلایی سرت اومد، حالا خوب شد. داشتم دیوونه میشدم. پدر و برادرت با یه وکیل دمکلفت و مأمور منو بردن پاسگاه. هرچی التماس میکردم آخه به من بگید چی شده، هیچ کس حتی یک کلمه جواب به من نمیداد. وکیلشون میگفت اصلا باهاش حرف نزنید، هیچی نگید،
تو پاسگاه همه چی مشخص میشه. به پدرت التماس میکردم که آقا محمود، تو رو به جان هر کسی دوست داری، تو رو به هر کسی میپرستی، فقط به من بگو چه بلایی سر زن بچه من اومده. اما بعدش اگه خواستی منو بکش، فقط به هم بگی چی شده. پدرت سکوت کرده بود و توی صورتم نگاه نمی کرد. اما داریوش هر فوشی دلش میخواست به من میداد و گفتیم آبجیمون میره و سرش به سنگ میخوره و بر میگرده. فکر کردی شهر هرته پدرتو در میاریم؟ بابام نمیذاره تا 100 سال دیگه آب خوش از گلوت پایین بره. لحظات وحشتناکی رو تجربه میکردم. حالا نگران مستانه هم بودم که بچه تنها و بیکس و نگران توی خونه مونده. امان از بیکسی ثریا، امان. توی پاسگاه مأموری که پیشم نشست یه مرد جا افتاده بود و گفت پسر جان بگو ببینم چه کار کردی. هر چیزی از صبح اتفاق افتاده بود و بهش گفتم. گفت پدر خانومت برای سر زدن به همسرت میره به خونه شما و همسرتو توی خونه در حالی که سرش شکسته و حسابی خونریزی کرده پیدا میکنه. وقتی هم میبره بیمارستان گفتن ضرباتی به شکمش خورده و چون باردار بوده بچه از دست رفته. از اینجا به بعد رو یادمه دیگه صداشو نمیشنیدم. احساس میکردم قلبم حالاست که منفجر بشه. اتاق دور سرم میچرخید و نفسم بالا نمیومد. جلوی چشمم همه چیز تار شده بود. این مرد چی میگفت؟ کی جرأت کرده بود همچین کاری با زن من بکنه؟ با بچه من بکنه؟ فقط لیوان آبی که به خوردم دادن و فهمیدم. گوشام سوت میکشید. هیچی نمیفهمیدم ثریا. از شب تا صبح توی بازداشتگاه اونقدر مشتم و توی دیوار کوبیدم که تموم بند انگشتام زخمی و خونی بودن. خیلی مستعسل بودم ثریا. مستانه تنها بود. تو روی تخت بیمارستان بودی و پسرمونم مرده بود. پسری که حتی ثانیه‌ای نشده بود ببینمش. افکارم مثل خوره رو همو میخوردن. همش با خودم میگفتم چه کسی این بلا رو سر ثریای من آورده؟ التماس میکردم ولم کنن تا پیشت برگردم. التماس میکردم ولم کنن. میگفتم باید برم پیش همسرم. اون به من و دلداری و آغوشم نیاز داره. چرا منو اینجا اسیر کردید؟ حتما همسرم اونقدری حالش وخیم بوده که نتونسته بگه کار من نبوده. به همه التماس میکردم که اگه منو در نیارن حداقل به مادرم خبر بدن تا به داد دخترم برسه. ولی جوابم فقط باتوم بود و یه خفشو محکم. تموم تنم از ضربات باتوم درد میکرد، اما به پای درد وحشتناک قلبم نمیرسید. ثریا، همش با خودم میگفتم چطور یه شب زندگی من اینقدر به هم ریخت. همش با خودم میگفتم اگر کسی که این بلا رو سر ثریای من آورده رو پیدا کنم با دست خودم گردنشو خورد میکنم. نزدیکای ظهر بود. گوشه دیوار تکیه داده بودم و پام رو با حالت عصبی تون تون تکون میدادم. پدرت اومد. همراه وکیلشون بود. در سلول رو باز کردن و منو بیرون آوردن. پدرت با صورت برافروخته گفت آقا اهورا، من داشتم به مردونگی تو ایمان می آوردم. این چه بلایی بود شماها سر دختر بدبخت من آوردید؟ مادرت رو کجا قایم کردی؟ رفتیم در خونه مادرت، اما انگاری فلنگ رو بسته و رفته. این دختردایی بی صفت قاتلت کجاست؟ معنی حرفاشو نمیفهمیدم تا وکیلتون اظهاراتت رو برای من گفت. وقتی شنیدم افسانه و مادرم با تو این کارو کردن کمرم خم شد. تا شدم. اما وقتی وکیل پدرت برگه درخواست طلاقت رو نشونم داد درد وحشتناکی توی قلبم پیچید. گفتم طلاق چرا؟ پدرت بهم گفت باید مادرم رو پیدا کنم و بهشون تحویل بدم. گفت تو دیگه تمایلی نداری با من زندگی کنی. اما من باور نمی کردم. فکر می کردم دروغه. وقتی آزادم کردن مستقیم سراغ مستانه رفتم. با دیدن الهام که توی خونه ما بود خیالم راحت شد. صورت الهام دوستت از گریه ورم کرده بود. وقتی منو دید گفت آقا اهورا، دیدی چی به سر ثریا آوردن؟ الهی براش بمیرم. هر وقت رفتم به زور دارو خوابیده بود. آقا اهورا، خدا از مادر تو اون جادوگر نگذره انشالله. من میرم. وقتی فهمیدم شما رو گرفتن نگران مستانه شدم، اومدم پیشش، اما حالا دیگه میرم. مستانه وقتی منو دید وحشت کرده بود و گفت بابا صورتت چی شده؟ چرا اینجوری شدی؟
گفتم هیچی بابا جان، ببخشید که دیشب منتظر من موندی. اما بچه مدام بهونه تو رو میگرفت و دلش تو رو میخواست. نمیدونستم چه جوابی بهش بدم. فقط گفتم الهام خانم، خواهش میکنم اگه برای شما ممکنه تا شب پیش مستانه بمونید. الهامم با اخم قبول کرد. وقتی الهام اینجور از من ناراحت بود با خودم گفتم پس ثریا چه حالی داشته. توی اتاق رفتم و سریع لباسم رو عوض کردم. یان توی آینه خودم رو دیدم. انگار توی اون یه روز از فشار 10 سال پیرتر شده بودم. ثریا، اومدم سمت مریض خونه. دل تو دلم نبود که تو رو ببینم. قلبم داشت میترکید. برگه درخواست طلاق از جلوی چشمم کنار نمیرفت. با خودم میگفتم نه، ثریا میدونه من نفسم به نفسش بنده. این کارو با من نمیکنه. از شانس خوشم اومدن من با داریوش یکی شد. پدر جلو اومد و گفت پسرم از اینجا برو. مادر و برادرش پیششن، دوست ندارم اینجا اتفاق بدی بیفته. اما یادم به پدرت گفتم من پایین منتظر میمونم. حتی 1 دقیقه هم شده باید ثریا رو ببینم. پدرت بهم گفت مگه برگه درخواست طلاق رو ندیدی آقا اهورا؟ حرفشو بریدم و گفتم آقا محمود، من باید با ثریا حرف بزنم. پایین منتظر میمونم. روی نیمکتی نشسته بودم و سرمو با دستم گرفته بودم. داشتم بدترین لحظات زندگیمو تجربه میکردم که دستی محکم هلم داد. داریوش بود. فریاد میزد واسه چی اومدم اونجا؟ دست از سر من بردار. یه کاری دستت میدم که هر دومون پشیمون بشیم. اما شروع کرد به فحاشی و گفت برو گم شو از اینجا. به چه اجازه ای اومدی؟ گفتم اومدم زنمو ببینم. باید از تو اجازه بگیرم. اما اون عصبانی تر از اون چیزی بود که فکر میکردم و گفت پشت گوشتو دیدی، ثریا رو هم دیدی. اختیارمو از دست دادم و پا شدم و از گلوش گرفتم و به دیوار چسبوندمش. از روی زمین شاید 20 سانتی بالا کشیدمش ثریا. و بهش گفتم 100 تا گنده تر از تو هم نمیتونن منو از ثریام جدا کنن. من الان به قدر کافی کلافه هستم. تو دیگه دست از سرم بردار. بعدم ولش کردم روی زمین. وقتی افتاد صورتشو با یه دستم گرفتم و کمی فشار دادم و گفتم توی کاری که بهت مربوط نیست دخالت نکن. ثریا به داداشی مثل تو نیازی نداره. اومدم بالا. صدای سرفه ها و فوشاشو میشنیدم. اما فعلا کار مهمتری داشتم. مادرت با دیدنم گر گرفت و گفتم چرا اینجوری میکنید مادر؟ دختر شما زن منه. منم از مادرم و افسانه شکایت کردم. اگه دستم بهشون برسه به خداوندی خدا قسم بلایی سرشون میارم که مرغای آسمون به حالشون گریه کنن. فکر میکنید من خوشحالم که بچم مرده، زنم رو تخت بیمارستان خوابیده؟ خودم تا صبح تو بازداشتگاه بودم و دختر کوچیکمم توی خونه تنها بوده. یکم رحم داشته باشید. به خدا من دارم سکته میکنم. فقط یه لحظه میخوام ثریا رو ببینم. این حق منه. اینا رو که گفتم بالاخره مادرت گفت فقط یه لحظه میتونم ببینمت. اما گفت اگه ثریا بهت گفت برو میری و پشت سرت هم نگاه نمی کنی. قبول کردم چون چاره ای نداشتم. با دستای لرزونم در اتاقو باز کردم. تو با رنگی پریده و چشمایی به گود نشسته و زیر چشمایی که به شدت سیاه شده بودن روی تخت خوابیده بودی. سرتم باندپیچی بود. قلبم به درد اومد. پرستاری بالای سرت بود و داشت سرم توی دستتو مرتب میکرد. جلو اومدم و آروم گفتم ثریا عمرم. یادمه با شنیدن صدام چشماتو باز کردی. 2 گوی شیشه‌ای سرد و بی احساس. انگار عشقی که توی نگاهت بود پر زده بود و رفته بود. دندوناتو روی هم فشار دادی و غریدی و منو از اونجا بیرون کردی. بهم گفتی ازم متنفری. از من، از مادرم، از دختر داییمو. بعدشم منو محکوم کردی که قاتل پسرمونم. جیغ کشیدی و به من گفتی برو گم شو عوضی. یادته اومدم صورتتو نوازش کردم. گفتم ثریا اینو نگو بهم. منو بکش ولی اینو نگو. اما با دستای لرزونت کشیده محکمی توی گوشم گذاشتی و گفتی برم گم شم ور دل مادرم. مادری که قایمش کردم. گفتی برم پیش همون قاتلا. قلبم پاره پاره شده بود. پرستار منو به زور بیرون کرد.
اونجا بود که فهمیدم برگه طلاق حقیقیه. فهمیدم ثریای من از من متنفر شده. توی خیابونا مثل آواره های دیوونه پرسه می زدم. حرفا و اتفاقاتو توی ذهنم تکرار می کردم. رفتم تا رسیدم به کوچه باغی که قرار اولمون بود. ناله می کردم و می گفتم ثریا این کارو با من نکن. بغضم ترکید. روی زانو نشستم و دستمو محکم گاز می گرفتم تا صدای حقیقای وحشتناکم بلند نشه. قلبم داشت می ترکید. برای کار وحشتناک مادرم و افسانه. برای دخترم که دوباره بی مادر شد. برای تویی که به این حال افتاده بودی. برای خودم که زندگی بدون تو محال بود ثریا، محال. مگه میشد آدم بدون قلب و بدون روح زندگی کنه؟ تو روح و جون من بودی. فریاد میکشیدم و از خدا کمک میخواستم به فریادم برسه. بعد از ساعتی وقتی که دیگه هیچ جونی توی تنم و هیچ اشکی توی چشمم نمونده بود خودمو به خونه رسوندم. مستانه وسط اتاق نشسته بود. لباسای بچه رو دور و برش گذاشته بود و گریه میکرد. حتی نتونستم به بچه دلداری بدم. خودمو توی اتاق انداختم. بدنم کوفته و روحم زخمی بود. فردا باید یه سری به خونه مادر فراریم میزدم. خواب تلخی به هم غلبه کرد. فردای اون روز که بیدار شدم حالم بدتر از روز قبل بود. مثل مرده متحرک شده بودم. زورکی رفتم و در مغازه رو باز کردم. از اون روزی که توی بیمارستان دیده بودم چند روزی میگذشت. مثل مرده متحرک شدم. فقط زورکی در مغازه رو باز میکردم که یه دخلی زده باشم. چند روزی میشد که تو به خونه پدریت رفته بودی. من هر کجا به عقلم میرسید که مادرم رفته باشه رو سر میزدم. اما آب شده بود و توی زمین رفته بود. خونه اجاره‌ای مادرم رو پس دادم. وسایلش رو گوشه حیاط خودمون گذاشتم. با خودم میگفتم کاش بر نمیگشت، کاش میمرد. وسایل بچه رو هم توی ساک کوچیکی جمع کردم. تنها سهم من از پسرم همین بود. طاقت اون روزای نحس رو نداشتم ثریا. همش میگفتم کاش ثریا برگرده. هر وقت در خونه پدرت می اومدم با دست خالی و شکسته تر برمیگشتم. تا اینکه یه روز که توی مغازه نشسته بودم در کمال تعجب دیدم مادرت اومد و پشت سرش هم وکیلتون اومد. در شیشه‌ای مغازه رو بستم و خوش آمد گفتم. برای مادرت صندلی گذاشتم تا بشینه. اما با اخم گفت لزومی نداره و اومده سری حرفی بزنه و بره. سر تا پام شده بود استرس. گفتم بفرمایید. دهنم تلخ شده بود. میدونستم این اومدن دلیل خوبی نداره ثریا. مادرت گفت وضعیت روحیت خیلی بده. گفت صلاح نمیدونن این شرایط بیشتر از این ادامه داشته باشه. گفتن اصرار داری طلاق بگیری. اونا هم به خواسته تو احترام گذاشتن و واسه همین اومدن تا برگه دادخواست طلاقت رو به من بدن. مادرت میگفت باید به درخواست دخترم احترام بذاری. میگفت خوشبختی ثریا توی زندگی با مردی مثل تو نیست. بعدم به هم گفت ثریا از همسر سابقتون و مادرتونم شکایت کرده. بعدم به هم گفت شما که دوست نداری مادرت و زن سابقت زندان بیفتن. گفتم مادر من خودمم از اون مادرم و اون زن شکایت کردم. من پدر اون بچه بودم. اما مادرت پوزخندی زد و گفت ثریا دیگه تمایل به دیدن شما و زندگی کردن با شما نداره. میخوای خودتو بهش تحمیل کنی؟ گفتم نه نمیخوام تحمیل کنم. گفت پس عشق شما اینجوریه، زورکیه. گفتم نه اینجور نیست، اما اجازه بدید من باهاش صحبت کنم. ولی اون گفت 2-3 روز دیگه قرار ما محضرخونه برا طلاق. همونجا با دخترم حرف بزن. میگفت بعید میدونه که نظر تو دیگه عوض بشه. میگفت خودت اصرار به طلاق داشتی. میگفت اگه مردی دخترمو عذاب نده، از شماها متنفره، راحتش کن و بذار بره پی زندگیش. ثریا نمیدونی با اون حرفا چه بلایی به سرم میومد. وقتی رفتن کف مغازه نشستم و سرمو بین دستام گرفتم. به خدا میگفتم این چه جهنمیه، این چه کابوسیه که تمومی نداره. آدرس محضرخونه رو که توی کاغذ کوچیکی نوشته شده بود و توی دستم بود محکم فشار دادم. با خودم گفتم اگه ثریا اینو میخواد حرفی نیست. من حاضرم تموم زندگیمو بدم تا ثریا خوشحال باشه. 2-3 روز مونده بود به قرار محضرخونه. هر شب می اومدم دم خونه پدرت.
اما اونا یه جوری منو دست به سر میکردن. اکثرا میگفتن تو خوابیدی. منم مشروب میخوردم و محض به خونه برمیگشتم تا حداقل بتونم چند دقیقه چشمامو رو هم بذارم. اما اون شب به جای مشروب خوردن دلو به دریا زدم و دم در خونه الهام رفتم. مادرش خونه بود، دعوتم کردن داخل. هر چیزی که شده بود و براشون تعریف کردم. از الهام خواستم بیاد بهت سر بزنه. بهش التماس کردم. اما الهام گفت که دوباری اومده در خونتون. اما نذاشتن تو رو ببینه. حتی مادرت بهش گفته بود که اون توی بدبختیای تو مقصره. بهشون گفتم پدر ثریا مرد درستیه. اون اظهارات منو خونده. اما احتمالاً یا به ثریا نگفته یا اونقدر حالش بده که چشمش رو روی همه چیز بسته. داشتم دیوونه می شدم. ازشون کمک می خواستم. تمام درا برون بسته شده بود. با الهام و مادرش دوباره در خونتون اومدیم. اما مادرت وقتی از پشت پنجره ما رو دید در رو باز نکرد. راهی نداشتم. باید تا فردا که توی محضر می رفتیم برای دیدنت صبر می کردم. دیروز صبح که وقت محضرمون بود مثل کسی که پای چوبه دار میره به سمت محضرخونه راه افتادم. از خدا می خواستم هر جور شده به من کمک کنه. یه راهی جلو پام بذاره. وقتی وارد محضرخونه شدم وکیلتون و مادرت و داریوش توی محضرخونه بودن. اما تو و پدرت نبودی. وکیل جایی رو به من نشون داد و گفت باید اونجا رو امضا کنم. منم گفتم مادر تا همسرم نیاد هیچ چیزی رو امضا نمی کنم. اونم با کلافگی گفت که تو توی ماشینی و کارا باید انجام بشه. بعد که من برم تو میای امضا میزنی. کلیم جون مستانه رو قسم داد که امضا کنم و برم پی زندگیم. بعدشم که دیگه تو اومدی و اون اتفاقات افتاد و تو امضا کردی و رفتی. اما هر کاری کردن من رضایت ندادم و امضا نکردم. هرچی وکیل دنبالم دوید و ازم خواهش کرد و وعده وعید داد، تهدید کرد، من زیر بار نرفتم و امضا نکرده برگشتم خونه. قبلشم رفتم و تا تونستم مشروب خوردم. دوست داشتم بمیرم. دوست داشتم هیچی از این دنیا نفهمم. آخه چطور ممکن بود اینجور زندگی من یه شب نابود و خراب بشه؟ بعدشم که دیگه حالم بد بود و توی خونه افتادم و الانم که کنار تو هم ثریا. باورم نمیشه که الان کنارمی. احساس میکنم خواب میبینم. اهورا حرف میزد و اشکای من عین سیل روی صورتم جاری بود. دلم برای شوهرم خیلی میسوخت. تنها مونده بود و به تنهایی با بلایی که سرمون آورده بودن روبرو شده بود و همزمان من و پسرش و مادرش رو با هم از دست داده بود. چند روزی گذشته بود اما گاهی کابوس میدید و با وحشت از خواب میپرید. دستش رو میگرفتم. سرم رو روی سینه ملتهبش میذاشتم تا آروم بگیره و دوباره به خواب فرو بره. اما خودمم دست کمی از اون نداشتم. مخصوصاً هر وقت چشمم به حیاط میافتاد انگاری کاردی به جیگرم میزدن. بعد از چند روز تازه جرأت کردم سراغ لباسای بچه برم. اهورا مغازه بود و مستانه مدرسه. نزدیک سال نو بودیم. یه ماه دیگه عید بود و مردم خاروبار و آجیل میخریدن. سر اهورا خیلی شلوغ بود. حتی نهار رو هم خونه نمی اومد. مستانه هم گاهی از راه مدرسه پیش پدرش میرفت. تا غروب که با هم برگردن. خودم تنهایی لباسای کوچیکش رو از توی ساک در آوردم. لباسای پنبه‌ای رنگ روشن، سفید و لیمویی. یه جوراب سفید کوچولو هم بود که توی دستم گرفتمش. حتی وقت نکرده بودم دست و پاهای پسرم رو ببینم. طاقت نداشتم که یکی یکی وسایلش رو ببینم. سری در ساکو بستم. چقدر اهورا برای خریدن این ساک ذوق کرده بود. جورابو روی صورتم گذاشتم و حس کردم از درون آتیش میگیرم. توی حیاط رفتم. درست همون جایی که افتاده بودم زانو زدم و نشستم. جورابش رو روی صورتم گذاشتم و زار زدم. انگاری این چشمه اشک خشک نمیشد. نالیدم و گفتم ببخشید که مادر خوبی نبودم. ببخشید که نشد از تو دفاع کنم پسرم. منو ببخش مامان جان.